سلام داداشی. سلام. قربونت برم، خوبی؟ الان با عمو امین برو شهر بازی، برات گفتم آب نباتم بخر. خب شب میبینمت. بعدات شم مواظبش باشی ها، هرچی هم خواست واسش بگیر. هی وایسا. ببین چی به سر پسرم آوردی، نگاه کن. من آوردم؟ برو آج خانوم، برو خدا روزی تو جای دیگه حواله کنه. خدا؟ می تو خدا میشناسی؟ تموم محل میدونه که چه آتیشی به جون بچهای مردم کردی. بیا بریم ننه. حرف نباشه. اون موقع که نشه بود قلدرم بلدرم میکرد پسر شما بود. حالا که خمار و مفنگی شده دستپخت منه. این وصله به ما نمیچسبه. حالا هم برو تا حرمت مادرونتو نشکوندم. مگه تو حرمت سرت میشه ها؟ مگه تو میفهمی؟ به حق همین شبای محرم، به حق آقام امام حسین، به حق آقام ابوالفضل میخوام که امشب جواب تو بده. باید جواب تو بده. برو دیگه پیرزن، تا ندادم استخوناشو بشکونن. گم شو. بیا بریم آقا، من معذرت میخوام. ده نوکرتم. برو بیا بریم. برو آقا من معذرت میخوام. برو بفهم داداش، بفهم. خوشمزی الوداعت مکرم باش. وای سر سلامت تو چه شاید باش. سلام داداش. چی؟ حروم زاده، مگه بهت نگفته بودم حواست بهش باشه ها؟ اگه پیداش نکنی تیکه بزرگت پوشته. خودمون پیدا میکنه بلش. بچه کجاست؟ دور سرت بگرم داداشی، پیداش میکنم. داداشی مازیار، داداش مازیار. داداش مازیار، قربونت بشم، دور سرت بگرم. ها عشق منو هیچکی نتونسته بود در بیاره داداش. میشه بلنشی؟ آره بریم شهر بازی. میگم فکر نکنی اومدم التماست کنم و توبه کنم. نه مشتی، یکم زیاده روی کردم، مسیرم رو گم کردم اومدم این بری. حالم که رو به راه بشه رامو میکشم میرم. فقط خواستم بهت بگم که اون بچه یتیم بزرگ شده. اشتباه من کردم، نونم کثیف بود درست، ولی تاوانشو نباید اون بده. غلط کردم، اومدم التماس تو کنم. قسمت میدم به دستای بریده آقام ابوالفضل که داداشمو بهم برگرد. قول میدم بیام بین الحرمه نوکری تو کنم، تا جایی که میتونم از کسایی که خونه خرابشون کردم رضایت بگیرم و بگم گوه خوردم. آقا در حقش پدری کن، اون بچه یتیمه. قول میدم بیام کربلا نوکری تو کنم. توبه میکنم ارباب. حالم اصلا خوب نیست حسین جان، برام یه کاری کن. من آبروم رفته عزیزم، آبرو داری کن. به حق آقام امام حسین، به حق آقام ابوالفضل میخوام که امشب جواب تو بده. باید جواب تو بده. من که به جز تو بغل گریه نکرد، الان فقط کرب و بلاست هوا. قول میدم بیام بین الحرمه نوکری تو کنم.
نوکرو قبول لیسن